بسم الله الرحمن الرحیم. من یه حدیث هم درباره خود عرفات بخونم ببینید چقدر، من نمیدونم این سرزمین در پیشگاه خدا چقدر اهمیت داره. در حدیثی آمده است کسی خدمت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم البته جاء نفر من الیهود، جمعی از یهود آمدن، اعلم علمای اونها مسائلی سوال کرد و از جمله مسائل لأی شیء امر الله بالوقوف بعرفات بعد العصر، آباد بعد از اذان ظهر که نماز ظهر عصر میخونن. بعد پیغمبر فرمود این زمان زمانی است که آدم عصیان کرد و خداوند به امتش دستور داده برن تضرع کنن در احب المواضع، و احب المواضع همینجاست. و بعد هم تلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیه، بعدم اون کلمات توسل 5 تن به آدم القا شد و اونم توبه کرد. حالا اینجا رو دقت کنید. ثم قال النبی والذی بعثنی بالحق بشیرا و نذیرا، قسم به خدایی که مرا مبعوث کرده بشیر و نذیر. ان لله بابا فی سماء الدنیا، خداوند یه دری در آسمان دنیا گشوده، یقال له باب الرحمه و باب التوبه و باب الحاجات و باب التفضل و باب الاحسان و باب الجود و باب الکرم و باب العفو. بعد فرمود ولا یجتمع به عرفات احدون، کسی نمیاد عرفات مگه این همه ابواب نصیبش میشه، همه این ابواب. ولا یجتمع به عرفات احدون الا استأهل من الله فی ذلک الوقت هذه الخصال، رحمت و توبه و حاجت و تفضل و احسان و جود و کرم و عفو و همه اینها نصیبش می شود. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.